میگه یه پادشاهی داشتن هندیا، این رفته بود شکار با لشکرش، گم شد، افتاد دنبال یه آهوی، گم شد. کی بوده؟ مصادف بوده با روز عاشورای سال 61 قمری. یعنی کی؟ سالی که امام حسین علیه السلام کشته شده. روزی که امام حسین علیه السلام کشته شده تو بیابون گیر کرد. از این ورم دید درنده ها در حال حرکتن، شیر و پلنگ و چه و اینم تنهاست. گوش بده، رو کرد به آسمان، گفت خدا من پادشاه هندم، لابد این جهانی که تو هم آفریدی یه پادشاه داره دیگه، پادشاه عالم رو به داد من بفرست. گفت والله از دور دیدم شخصی می آید، تعجب نکنی در مقامات امام، شخصی می آید که اونقدر تیر به بدنش خورده، میگه مثل عقاب پر در آورده بود، اینقدر تیر خورده بود. یه نهیبی به اون شیرا زد و اینا فرار کردن. گفتم آقا شما کی هستی اینقدر تیر خوردی؟ فرمود من پادشاه عالمم. گفتم پس چرا اینقدر تیر خوردی؟ گفت در کربلا احاطت اعدایی، دشمنانم منو خلاصه احاطه کرده اند، فلانی سلام من رو به دوستانم برسان. عین این فرموش به امام سجاد علیه السلام داره حضرت. فرمود بگو با اشکاشون زخمای تن منو مرهم بدن و درمان کنن.